اگه فکر میکنین روزتون پیش بینی شده است و بر اساس برنامه‌هایی که واسه اون روزتون ریختین میتونین کاراتون رو انجام بدین، باید بگم که همیشه اینجوری نیست. چون من اون روز پا شدم برنامه ریختم که چیکار کنم، چون شبم مهمون داشتیم و خیلی کار داشتم. اما یه بیرون رفتن یهویی برام پیش اومد که با هم میرفتم. اینم بگم بهتون که خیلی خوشحال بودم، ولی خب دیرم شده بود، خیلی دیرم شده بود و تون داشتم آرایش میکردم. ببینی بعد از اینکه کلی هرس خوردم سر اینکه نمیذاشتم من آرایش کنم و ویدیو بگیرم و خیلی هم دیرم شده بود، شروع کردم به آرایش کردن و اینجا هم بیرون منتظرم بودن. یه رخی بهتون نشون دادم و دیگه رفتم. ساعت 5 رفتم، تقریبا ساعت 6 بود اومدم. این بیرون یهویی‌ها که خیلی تایمشون هم کمه، خیلی خوش میگذره، مخصوصا تو پاییز به نظرم. این بیرون رفتن منم اینجوری شد.